پیر نشد جان دلم. معین جان با این ویدیو کمر اونو مثل خودش خم کرد. ایشون الان 73 ساله شده و امیدوارم یه روزی بشه که بیاد و ایرانو ببینه. من میخوام در این ویدیو یه بار برای همیشه از معین واسه همه آهنگای قشنگی که خوند تقدیر کنم. اینو توی کنسرت 12,000 نفری دبی، کنسرت 15,000 نفری استانبول نشون دادیم و ایشالله کنسرت 120,000 نفری استادیوم آزادی هم نشون میدیم. معین عزیز از سال 60 به این طرف ایران ندیده، ولی همیشه اون سنت و اصول ایرانی بودنشو حفظ کرده. نماز میخونه، قرآن بلده، آلبوم کعبه داره، حتی با هایده هم مدتی زوج هنری پرفروشی شدن و تقریبا با همه اساتید اهل آواز کار کردن. و خلاصه بگم که معین و همه سلایق و اعتقادات دوست دارن و وقتی هم بعد از سالها خواست بیاد ایران تهدیدش کردن که اگه بیای میری زندون. در یک جمله پیام واسه معین عزیز بنویس و این پست رو هم به احترامش لایک کن، چون میدونیم که به دستش میرسه.